به نام خدا، دکتر شفیعیان هستم. با توجه به صحبت‌هایی که در باب معرفی نیمکره‌های مغز در ویدئوی قبلی شد، میخوام توی این ویدئو راجع به شیارها و شکنج‌های سطح خارجی و داخلی نیمکره مغز صحبت بکنم. خب ببینید بچه‌ها، ما این نیمکره رو در نظر میگیریم. حالا ما قطب‌ها رو میشناسیم، کناره‌ها رو میشناسیم، سطوح رو میشناسیم. توی سطح خارجی همونطوری که میدونید در واقع ما 3 تا شیار داریم که اینجا توی این تصویر هم مشخص هستش. این شیار، این شیار و این شیار که میبینید این شیارها تقریبا به موازات هم هستن، 1، 2 و 3. و این 3 تا شیار قاعدتاً یکی در واقع در وسط قرار میگیره. ما اینو به عنوان شیار سنترال میشناسیم، شیار سنترال یا مرکزی. شیار قدامی رو که به سمت در واقع قطب قدامی یا قطب فرانتال قرار میگیره به نام شیار پرسنترال میشناسیم و شیار خلفی رو به نام شیار پست سنترال میشناسیم. و با توجه به در واقع تقسیم بندی که صورت میگیره، یه شکنج اینجا داریم بین شیار سنترال و شیار پرسنترال به نام شکنج پرسنترال که شکنج حرکتی هستش، و یه شکنج اینجا داریم بین شیار سنترال و شیار پست سنترال به نام شکنج پست سنترال که شکنج حسی هستش. خب اگر دقت بکنیم در واقع در این محدوده‌ای که از جلوی شیار سنترال شروع میشه، ببینید این شیار وسطی رو به نام شیار سنترال میشناسیم، محدوده جلویی رو تا قطب فرانتال به نام لوب فرانتال میشناسیم توی سطح خارجی. پس شکنج سنترال ما، پرسنترال ما در لوب فرانتال قرار میگیره. از شیار پرسنترال 2 تا شیار به سمت جلو میاد، این شیار و این قسمت یک شیار هم اینجاست که این شیارها قدامی خلفی هستن، به سمت قطب فرانتال پیش میرن به نام شیارهای فرانتال فوقانی و تحتانی. و بنابراین ما اینجا شکنج فرانتال فوقانی، شکنج فرانتال میانی یا میدل، چون بین این 2 تا قرار میگیره، و شکنج فرانتال تحتانی رو داریم. بچه برگردیم به این سمت. شیار سنترال رو پس ما شناسایی کردیم. آنچه که پشت شیار سنترال هست تقریبا تا نزدیکی قطب اکسیپیتال میشه لوب پریتال در سطح خارجی. خب توی این لوب پریتال پس بنابراین با توجه به اینکه شیار سنترال بود، اینم شیار پست سنترال بود، این میشه شکنج پست سنترال. پس شکنج پست سنترال تو لوب پریتاله. یه شیار هم داریم، شیار اینترا پریتال که در داخل لوب پریتال قرار گرفته و 2 تا لوبول رو ایجاد میکنه، لوبول پریتال فوقانی و لوبول پریتال تحتانی. و در نهایت من همونطور که میدونید از سطح تحتانی اگر که حالا شروع بکنیم در واقع یه شیار داریم، یه شیار بسیار عمیق که این میاد از سطح تحتانی شروع میشه میاد توی سطح خارجی و این مسیری که الان اینجا در واقع برش خورده در واقع مسیر این شیار هست. در واقع این شیار انقدر عمیقه که نباید بهش بگیم سولکوس، باید بهش بگیم فیشور لترال. از محل فیشور لترال به سمت پایین هر آنچه که داریم میبینیم بچه‌ها اینجا میشه لوب تمپورال در سطح خارجی و همونطوری که اینجا دیده میشه. حالا من توی این قسمت هم که چون برش نخورده و کاملا دست نخورده هسته، ببینید این قسمت تو سطح خارجی که نگاه بکنیم اینجا دیگه میشه شیار یا فیشور لترال به این قسمت، به این صورت. خب زیر این در واقع بچه‌ها میشه لوب تمپورال و میبینید که در واقع به موازات این فیشور لترال ما در واقع تقریبا میتونیم بگیم 2 تا شیار داریم، میشه شیارهای تمپورال فوقانی و تحتانی و میشه در واقع لوب‌های تمپورال فوقانی، لوب تمپورال میانی و لوب تمپورال تحتانی. و به این ترتیب در واقع سطح خارجی لوب تمپورال رو هم شناسایی کردیم. در رابطه با لوب اکسیپیتال میدونید که توی سطح خارجی فقط یک کوچولو در محل قطب اکسیپیتال قابل مشاهده است که نکته خاصی نداره و نیازی نیست شما در این زمینه نکته و یا شیار شکنجه خاصی رو یاد داشته باشید.